با سلام و درود خدمت شما. افشین هستم با 45مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. و اما اهم اخبار این هفته: ابتدا سخنان کلیدی رئیس جمهور معتدل در مراسم جنجالی پنجشنبه هفته گذشته و حاشیه‌های آن. سپس تفسیر سخنان قاضی القضات کشور در زمینه فلسفه قانون اسلامی و بهشت. بعد از آن بررسی برخی از سخنان رئیس جمهور منتخب در کنفرانس مطبوعاتی هفته گذشته و در آخر ویدیوی جنجالی از سخنان فرمانده سپاه پاسداران در روزهای بعد از انتخابات 1388 که به تازگی منتشر شده. در پنجشنبه هفته گذشته یعنی 22 خرداد ماه به مناسبت سالگرد پیروزی آقای روحانی در انتخابات سال گذشته یک مراسمی برگزار شد. در مراسم جشن انتظار عمومی تقدیم حضور شما کنیم. چی؟ سلام بر روحانی، درود بر چی؟ روحانی حمایتت میکنیم. سلام بر روحانی، درود بر موسوی. بعدم اون آقای میاد میگه که روحانی حمایتت میکنیم تا صدای مردم قطع کنه. بعدم صدا و سیما به طرز تابلویی سانسور میکنه این بخشو. پارسال ملت ما چه کرد؟ همون ملتی که ماها قبل ناامیدی سراسر جامعه را فرا گرفته بود و بسیاری از مردم میگفتند مگر انتخابات هم تأثیری دارد؟ یعنی خدایی نکرده مردم به نظام مقدس و انتخاباتی که برگزار میکرده احیانا اعتماد نداشتن؟ حتی به خود من میگفتند تو چرا به صحنه آمدی و ثبت نام کردی و از این شهر به اون شهر سفر میکنی؟ مگر کشور را نمیشناسی و مگر نمیدانی مکانیزم صندوق رأی چگونه است؟ پس یعنی همه مردم میدونستن که مکانیسم صندوق رأی در این کشور چگونه است و هر کسی که آقای بزرگ بخوان از توی صندوق رأی بیرون میان. نکنه شما بر اساس همین مکانیسم انتخاب شدین؟ خلاصه آقای روحانی بعد از اشاره ضمنی به تقلب در انتخابات‌های قبلی و ناامید بودن مردم از شرکت در انتخابات رسیدن به یک نکته کلیدی. اولین راهی که این ملت در انتخابات پارسال برگزید و انتخاب کرد راه اعتدال و میانه روی بود. این راه بازگشت ناپذیر خواهد بود. راه اعتدال بازگشت ناپذیر خواهد بود. یعنی یه بار دیگه که مردم این راه رو برگزیده بودن و انتخاب کرده بودن، 2 مرتبه این راه بازگشته شد. اما این دفعه دیگه اونجوری نمیشه و این راه بازگشت ناپذیر خواهد بود. اینکه چرا بازگشت ناپذیر خواهد بود بماند، ولی ایشون چند بار دیگه با تأکید اینی که این راه بازگشت ناپذیر خواهند بود رو بیان فرمودن. اما حالا این اعتدال چی هست؟ اعتدال یعنی راهی که با همه انسانها و مردم با ادب و احترام سخن میگوییم و به پاسخی گوش میدهیم که اون هم توأم با ادب و احترام باشد. ادب و احترام یعنی از این حرفایی که آقای بزرگ مدام میزنن ما دیگه نزنیم و کسایی هم که به اسم دلواپسی و نگرانی میان بی ادبی میکنن ما اصلا به حرفشون گوش نمیدیم. خب اعتدال دیگه چه معنی داره؟ اعتدال یعنی مسیری که ما از عقل و خرد جمعی استفاده میکنیم. از عقل و خرد جمعی استفاده میکنیم، نه از عقل و خرد یه نفر. حالا عقل و خرد جمعی به ما چه میگوید؟ عقل و خردی که به ما میگوید
باید منافع ملی را حفظ کنیم. یعنی چی باید منافع ملی رو حفظ کنیم؟ ضمن حفظ فناوری باید تحریم ها و سایه شوم تحریم ها را از سر مردم برداریم. پس این عقل و خرد میگه تحریم بده و هر جور هست بعد از شرش خلاص شیم. یعنی هر کس که قبلا میگفته تحریم خوبه و باعث پیشرفت کشور میشه، بی عقلی و بی خردی میکرده. خرد و عقلی که به ما میگوید کشور از آن مردم است. هیچ صاحبی این کشور جز ملت ایران ندارد. پس هیچ صاحبی جز ملت ایران ندارد. ولی یه کسایی هستن که صاحب ملت رو یه کس دیگه ای معرفی میکنن. جواب اونها رو چی میدین؟ اعلام میکنیم به همه اونهایی که راهی و سخنی را برگزیده اند که با انتخاب مردم در تضاد است. مردم برای همیشه اعلام کرده اند ما خشونت و افراطیگری را قبول نداریم. اما اینا میگن ما انقلاب نکردیم تا اینجور شود، ما انقلاب کردیم تا آنجور شود و همون کارا رو ادامه بدیم. همونایی که شما بهش میگی خشونت و افراطیگری. پس ارزش های انقلاب چی میشن هان؟ هیچ گروهی، هیچ جناحی حق ندارد انقلاب را به نام خود مصادره کند. عجب. خب حالا انقلاب هیچی، اما اینا میگن ما نرفتیم جنگ شهید بدیم تا شما معتدل باشین. دفاع مقدس رو عرض میکنم، یادتون هست که هیچ جناحی و گروهی حق ندارد دفاع مقدس را به نفع جناح خود مصادره کند. پس دفاع مقدس و شهدایش هم متعلق به هیچ جناح و گروهی نیست و کسی نمیتونه ازش بهره برداری سیاسی بکنه. اما رهبری هم با اوناسا. جواب رهبری رو چی میخواین بدین؟ هیچ گروه و جناحی حق ندارد رهبری نظام را برای خود مصادره کند. چی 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 چی؟ چی شد؟ یه بار دیگه بگین. رهبری نظام را برای خود مصادره کند. البته رهبری نظام خودش پشت همه اون گروه های افراطی و خشونت طلبه و به طور کلی اون گروهی که بیشتر از همه شما رو نقد میکنه گروه خود رهبری نظامه. شما خودتون هم اینو بهتر از هر کسی میدونید. پس این حرف شما یه جورایی بی‌معنی میشه، مگر اینکه منظور شما از رهبری نظام این رهبری نظام نباشه و کلاً رهبری کردن نظام باشه، که در اون صورت این اولین رویارویی رئیس جمهور نظام مقدس به صورت علنی با رهبری نظامه. اقلیت محترم است همانطور که اکثریت محترم است، اما اقلیت حق ندارد اونچه اکثریت تصمیم گرفته است به اون بی احترامی کند. خب اینم پاسخ دلواپسان و نگرانها و برادران مخلص بسیج و سپاه و چماق بدستان و مداحان و غیره که همه در اقلیت هستند. همه از این ملت و از تاریخ این مردم با عظمت یاد میکنند. اما یادمون باشه اگر میخواهیم همه با ادب با ما حرف بزنند، ما هم باید با ادب با دنیا حرف بزنیم. یعنی این تکبیرهای مرگ بر این و مرگ بر اونو بذارین کنار و تا میگیم مذاکره ندوین برین کارنوال مرگ بر آمریکا را بندازین. اینا بی‌ادبیه. آقای روحانی بعد از اشاره به بی‌فرهنگی گروه‌های مقابلشون، از اونجایی که آقای بزرگ امسال به مسائل فرهنگی خیلی حساسیت نشون دادن، یک گریزی هم به فرهنگ زدن. ما مگر چه گفته ایم که برخی برآشفتند؟ ما گفتیم فرهنگ از آن مردم است.
خب اون برخی کلا اگر حرف اونا رو مثل توتی تکرار نکنید برآشفته میشن و کلا همیشه در حال برآشفتنن. مگر بناست کسی فرهنگ را در کپسولی کند و در نسخه‌ای بنویسد و از داروخانه‌ای باید اون کپسول را خریداری کنیم. گویی عده‌ای هنوز در دوران حجر می اندیشند و فکر می کنند. بله البته اینو همه سالهاست که فهمیدن که اون عده در دوران حجر می اندیشند. خود شما هم یه زمانی جزء همون عده بودی، ولی خب حالا ما کاری نداریم. در طول این سخنرانی بارها شعارهای زندانی سیاسی آزاد باید گردد، موسوی و کروبی آزاد باید گردند و شعارهای مشابه اون سر داده شد که همگی توسط صدا و سیمای ملی سانسور شدند. مردم در طول این سخنرانی بارها از سخنان آقای روحانی به وجد آمده و با سوت و دست زدن و فریادهای شادی حرفهای آقای روحانی رو تایید کرد. و قبل از شروع این سخنرانی هم یکی از دانشجویان ستاره‌دار سابق پشت تریبون رفت و از رفتار این دولت تمجید کرد که البته این بخش هم توسط صدا و سیما سانسور شد. اما چه شیرین گفتند که زمستان می رود و روز سیاهی بر زغال می ماند. هرچند آرزویم این است که ای کاش رئیس جمهور اینقدر قدرت داشت که می توانست حقوق همه کسانی که حقشان ضایع شده است را ایفا کند. در انتهای صحبت‌های این دانشجو سرود یار دبستانی به صورت گروهی خوانده شد. اما درست در همین روز و در نقطه دیگر در همین شهر قاضی القضات کشور آقای حاج صادق لاریجانی که 4 سال پیش آیت الله شدن تا آقای بزرگ بتونن در این مقام نصبشون کنن سخنرانی میکردن. این که حالا ما با زورم به بهشت نبریم یه قدیم از اینجا استفاده میشه ها. تز لیبرالی همینو میگه اصلا دولت‌ها چیکار دارن که مردم کجا داره میرن، فقط باید کاری کنن که هر کسی راه خودش رو بره. دولت نقشی نداره. تز نیوترالیتی یا بی‌طرفی همینو میگه دولت بی‌طرفه. این بنیان مدرنیته داره و بنیان لیبرالی داره این حرف. بله بازم بهشت. اونایی که میگن با شلاق مردمو نمیشه برد بهشت حرفشون بنیان لیبرالی داره. لیبرال و مدرنیته هم که بدن زشتن. میخوام ببینین چرا؟ ما عرضمونی است که وقتی ما میایم در عالم مدرنیته میبینیم هر شخصی میشه خودش. یکی از آثار این فردگرایی میشه که کاری دیگه به دیگری نداره. سالها ممکن 2 نفر همسایه باشن کاری به هم نداشته باشن اصلا. این مال اینه که میگن هر کسی راه خودشو میره. متوجه شدین؟ در غرب اینجوریه، هر کسی به فکر خودشه، راه خودشو میره. بر همین هم هستش که در غرب این همه کارهای گروهی انجام میشه. این همه اتحادیه‌های مختلف برای صنف‌های مختلف دارن. آتش نشانیشون انقدر مجهز سر وقت میاد. اورژانسشون هر کاری میکنه تا جون مریض رو نجات بده. بیمارستانشون قانوناً نمیتونن بیمار اورژانسی رو رد کنن و باید مداواش کنن هر چقدر که خرجش بشه. همه اینا به خاطر اینه که در غرب هر کسی به فکر خودشه. این بحثایی که ما داریم، ایثار، توجه به همسایه تا 40 همسایه حساب میشود، باید به فکر او بود، نمیدونم این که امر معروف نهی از منکر، اینا همه مفاهیم دینی ماست. بله اینا از مفاهیم دینی ایناست. ایثار، به فکر همسایه بودن، به فکر مردم بودن، به اسم امر به معروف و نهی از منکر به دختر مردم تجاوز کردن، بعد جنازه‌شو در بیابان سوزاندن و رها کردن، اینا همه از مفاهیم دینی ایناست. اما یه چیزای دیگه هم هست که از مفاهیم دینی ایناست.
مثلا رسیدگی نکردن به پرونده زمینخواری برادر در ورامین، یا اصلا باز نکردن پرونده برای باجگیری اون یکی برادر، یا طولانی کردن روند رسیدگی به فساد مالی خودی‌ها. اینا همه از مفاهیم دینی ایناست. این مفاهیم دینی در لیبرالیسم و مدرنیته که وجود ندارن. فهمیدی؟ اینا تو فرهنگ لیبرالی معنا نداره، در فرهنگ مدرنیته معنا نداره. امر معروف و نهی منکر از حرف معنا نداره اونجا. به فکر دیگران بودن، ایثار کردن معنا نداره. هر کس راه خودش داره میره. دیدین گفتم معنا نداره؟ برای همین هم هستش که همه کارا اونجا جمعی انجام میشه. یعنی از یه دهکده تا کل مملکت به صورت جمعی و مردمی اداره میشه. هیچ کس هم مدعی نیستش که از طرف خدا اومده یا نماینده خدا روی زمینه. برای همین هم کسی نمیتونه حکم حکومتی صادر کنه که رأی مردم یا نماینده های مردم رو بشکونه. بله، یه وقتایی ممکنه جمعی کار کردن برای این است که خود انسان‌ها بتونن به اون راهی که میخوان برسن. اون بحث دیگری است. یک نگاه ابزاری. آهان، اون میشه نگاه ابزاری. ولی آوردن مردم به راهپیمایی‌های حکومتی و نماز جمعه با ساندیس استفاده ابزاری از مشارکت مردم نیست. اینم یه نکته است. حالا با بحث پارامترهای مهمتر دیگری وجود داره، نمیخوایم بحث کنیم. بله، ایشون با اینکه نمیخواستن زیاد وارد این بحثا بشن، یه نیم ساعت دیگه درس فلسفه قانون اسلامی دادن و حوصله حضار رو حسابی سر بردن. روز شنبه 24 خرداد ماه آقای روحانی در یک کنفرانس خبری حاضر شدند و به سوالات خبرنگاران از داخل ایران و خارج ایران پاسخ دادند. آقای روحانی در این کنفرانس خبری که حدود 2 ساعت طول کشید، ابتدا راجع به مخالفین داخلی دولت که به نحوی از خود حکومت تغذیه میشن صحبت کردن و به نوعی تهدیدشون کردن که اگر به این راهشون ادامه بدن، راه تغذیهشون که از بیت المال هست رو قطع میکنن. و یه وقتی از پول بیت المال در مسیر دیگر استفاده نشه که این کار خلافیه. من به عنوان رئیس جمهور و مسئول اجرای قانون اساسی با ادامه وضعیتی که این 1 سال رو من چیزی نگفتم اما بعدها خواهم گفت به عنوان وظیفه‌ای که قانون اساسی بر دوش من گذاشته. بله، به هر حال قانون اساسی این وظیفه رو بر دوش رئیس جمهور گذاشته دیگه. قطع میکنن. بعد آقای روحانی راجع به اینکه به عراق کمک نظامی میکنن یا نمیکنن کلی فلسفه بافی کردن که جمع‌بندی اونا این بود که نه، کمک نظامی نمیکنن. یعنی نیرو به عراق نمیفرستن، حداقل رسما نمیفرستن. بعد از این هم راجع به مذاکرات اتمی و نتیجه اون صحبت کردن و در نهایت رسیدن به اینجا که استراتژی ایران چیه؟ استراتژی ایران اینه که دنیا باید بدانه ایران مصمم هست به تعامل سازنده با جهان. این مهمتر از بحث هسته. بحث هسته یک گوشه کوچیکیه از این مسئله مهم. بله، این مهمتر از بحث هسته‌ایه. اینی که ایران مصممه به تعامل، یعنی دوستی با دنیاست. با این استراتژی هم تهدیدات خارجی از بین میره، هم با باز شدن درب اقتصاد جهان به ایران و بهتر شدن اوضاع اقتصادی داخلی، تهدیدات داخلی کمتر میشه. این توافق اولین قدم خوب در زمینه تعامل سازنده با دنیا خواهد بود. متوجه شدین؟ این اولین قدمه. در قدم‌های بعدی باید منتظر باز شدن سفارت‌های بسته شده باشین. اگر آقای بزرگ بذاره. خوشبین نیستم، لکن خوشبین نیستم، من خوشبین نیستم. اما فعلا برای همون اولین قدم که توافق هسته‌ای باشه، بعد اول دل اونها رو قرص کنیم. دل‌ها مثل که اشکال پیدا کرده اخیراً، اونا هم دلشون مشکل پیدا کرده. میگن ما با دل ما یه ذره قرص شه، شما بم نمیسازید. اگه واقعا دل اونا مشکل داره، ما میتونیم این دل یه جوری حل بکنیم. ولی اگر قصد دیگری باشه که حرف دیگه. مبارک باشه. خب زودتر این دل رو یه کاریش بکنین تا مشکل حل شه دیگه. تا بعد قدم‌های بعدی رو برداریم. آقای روحانی در طول این کنفرانس مطبوعاتی بارها به عملکرد بد دولت قبلی اشاره کرد. اما با دادن آمارهای اقتصادی دولت خودش نسبت به آینده اقتصادی کشور اظهار امیدواری کرد. اما در هفته‌های گذشته انتشار ویدیویی از محمد علی جعفری فرمانده کل سپاه پاسداران و سخنان ایشون در این ویدیو حرف و حدیث‌هایی به دنبال داشته و از اونجایی که این برنامه با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه،
بخش‌هایی از اون سخنان رو براتون آماده کردم. این سخنان چند هفته بعد از انتخابات سال 1388 بیان شده. حساسیت انتخابات ریاست جمهوری دهم خب برای همه شما روشنه. البته همه شما که ایشون فرمودن فرماندهان ارشد سپاه بودن دیگه. حالا چی بود این حساسیت؟ نگرانی و دغدغه‌ای که وجود داشت و خط قرمزی که برای نیروهای انقلاب وجود داشت این بود که مجدداً نیروهای مخالف انقلاب و ارزش‌های انقلاب که در دوران دوم خرداد فرصتی پیدا کرده بودند و در حاکمیت نفوذ کرده بودند، اونها مجدداً روی کار بیان. نگرانی، دغدغه و خط قرمز این بود که نیروهای موسوم به دوم خردادی یا همون اصلاح طلبان که قبلا مردم بهشون رأی داده بودن در انتخابات تا سر کار بیان، دوباره مردم در انتخابات بهشون رأی بدن و سر کار بیان. تو این انتخابات و جریانات بعد از اون هم مشخص شد که اونها به چه دلیل این همه اصرار دارن که سپاه و بسیج تحت عنوان نیروهای نظامی نباید به هیچ وجه در انتخابات دخالت بکنن. نباید دخالت بکنیم تا اونها بتونن کار خودشون رو انجام بدن و مزاحمتی برای اونها سپاه و بسیج نداشته باشن. اونها بتونن کار خودشون رو انجام بدن، یعنی اونها در انتخابات شرکت کنن و بعد از اینکه مردم بهشون رأی دادن رأی‌های مردم رو بشمرن و وقتی معلوم شد که اونها در انتخابات بیشتر رأی آوردن و از طرف مردم انتخاب شدن، رئیس جمهور شدن. به این دلیل اونها اصرار داشتن که سپاه و بسیج تحت عنوان نیروی نظامی که استغفرالله اصلا نیروی نظامی نیستن نباید به هیچ وجه مزاحم اونها شن و در انتخابات دخالت یا تقلب کنن. واقعا که اونها پا روی ارزش‌های انقلاب گذاشته بودن. همه تحلیل می‌کردن اگر به همین روند ادامه پیدا بکنه خب حتما انتخابات 2 مرحله‌ای میشه و تو مرحله دوم هم معلوم نیست که نتیجه به چه شکلی میشه. آهان، شما نگران بودین چون در دور دوم مشخص نبود نتیجه به چه شکلی میشه، چون اصولا در نظام مقدس باید از قبل معلوم باشه که نتیجه انتخابات به چه شکل میشه. برای همین هم مزاحم اونها شدین و در انتخابات دخالت کردین. بعد به کجا رسید؟ تا رسیدیم به خطبه های نماز جمعه حضرت آقا. توی این خطبه ها مشخص بود که حضرت آقا حتما موضع میگیرن و اون خطبه تاریخی که خوندن و در واقع بحث اعتراضات و تظاهرات خیابونی هم نهی کردن و تبعاتش هم به عهده خود اونها گذاشتن. بعد از اون دیگه طبیعی بود که ما نباید بگذاریم حتی این تظاهرات به قول خودشون آرام هم انجام بگیره. یعنی مثلا تا قبلش که از پشت بون مسجد به مردم شلیک میکردین جلوگیری نمیکردین. بعد از اینکه آقای بزرگ در اون نماز جمعه تاریخی و سخنرانی تاریخی ترش که گفتن نظر من به نظر اون نزدیکتره و مجوز سرکوب رو در برابر مردم به شما دادن و به نوعی مردم رو تهدید کردن، شما هم اساساً جلوگیری کردین با چماق و چاقو و اسلحه، تهدید و ارعاب مردم، برگزاری دادگاه‌های نمایشی و پخشمون از تلویزیون، اعترافگیری، شکنجه، اتهام زنی و غیره. پیش بینی از قبل این بود که وقتی این برخورد میشه احتمالاً 1-2 روز دیگه باز تظاهرات ادامه پیدا بکنه، اما خب خوشبختانه با این برخوردی که بعد از ظهر شنبه و ممانعت و جلوگیری که به عمل اومد دیگه بعد از اون اتفاقی نیفتاد. دلیلش هم روشن بود، چون بیشتر اونهایی که در این تظاهرات شرکت میکردن از شمال شهر میمدن و اینها خیلی اهل تحمل سختی و به هر حال ایستادگی و اینها نبودن. البته همین که این اعتراضات تا 6 ماه بعد از این حرفای شما ادامه پیدا کرد عملاً ثابت کرد که معترضین از تمام نقاط شهر بودن. اما خب حالا شما چه اقداماتی انجام دادین برای جمع کردن این ماجرا؟ 2 اقدام بسیار اساسی و استراتژیک اثر گذاشت در این جمع کردن این ماجرا. یکی دستگیری‌های گسترده‌ای که توسط دستگاه امنیتی
و بخشیش هم سپاه انجام گرفت در لایه طراحان و ایده پردازان این ماجرا. یعنی هم در انتخابات دخالت یا تقلب کردین و هم قبل از اعلام نتایج تقلبی به دفاتر گروه مقابل حمله کردین و به قول خودتون ایده پردازان و سران گروه مقابل رو دستگیر کردین. و بعد هم راه مقابله هایی که به صورت گسترده با حضور نیروهای مردمی بسیج و سپاه به کمک نیروی انتظامی به دستگاه امنیتی برای مقابله با این جریان انجام گرفت. از جمله مهمترینش هم همون برخورد یا جلوگیری در بعد از ظهر روز شنبه بود. جالبه در ادبیات اینا برخورد قهرآمیز میشه جلوگیری، تقلبم میشه دخالت. و اما نیروهای مردمی بسیج که همشون مجهز به سلاحهای گرم و سرد بودن و اصلا مردمی بودن از سر و کلهشون میبارید، عین بقیه مردم بودن، مو نمیزدن. این دو اقدام اساسی به اضافه قطع ارتباطات اینها، یعنی ایجاد اختلال در ارتباطات اینها، چه شبکه‌های اینترنتی و شبکه‌های موبایل و SMS و غیره، اینها تأثیر بسیار زیادی روی به هم ریختگی برنامه اینا داشت. به به، باریکلا. اینترنت و موبایل و حتی SMS و غیره رو هم قطع کردیم. آفرین. خب حالا یه دوره دیگه با هم دوره کنیم ببینیم شما، یعنی نیروهای بسیج و سپاه که اصلا هم نظامی نیستین، در انتخابات چی کار کردین. اول چون دغدغه داشتین و نمیدونستین که نتیجه انتخابات چی میشه، در انتخابات دخالت کردین تا بدونین نتیجه انتخابات چی میشه. بعد چون پیش بینی کردین که مردم از این نتیجه شاکیشن و بفهمن که شما دخالت کردین، جلو به دفاتر گروه مقابل حمله کردین و ایده پردازان و سران اون رو به طور گسترده دستگیر کردین به کمک نیروهای امنیتی. بعدم اینترنت و موبایل رو قطع کردین. خب بابا جان یه بارکی میگفتین کودتا کردین، همه متوجه میشدن، لازم نبود انقدر توضیح بدین. بعدشم یه پیشنهادی دارم، برای اینکه شما انقدر متحمل این زحمات نشین، از این به بعد به خود آقای بزرگ بفرمایین تا یه نفر رو خودشون مستقیما انتصاب کنن در این پست ریاست جمهوری، مثل رئیس قوه قضاییه و رئیس صدا و سیما و خود شما که رئیس سپاه پاسداران هستین. هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم از برنامه این هفته راضی بوده باشید. با تشکر از همه شما که تا الان بیننده برنامه بودین و با تشکر از تلویزیون اندیشه. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.